در جامعه سرمایه‌داری، جامعه مبتنی به بازار که در آن کارگر و سرمایه‌دار عناصری آزاد تصویر می‌شوند که علی‌الظاهر پا به مبادله‌ای داوطلبانه و برابر می‌گذارند، حق رأی و پارلمان و نظام انتخاباتی قالب اصلی کسب مشروعیت برای حاکمیت طبقاتی بورژوازی است. ظاهر مسئله این است که دولت ابزار حکومت همه مردم است و با رأی مستقیم خود مردم تشکیل می شود. حق رأی، انتخابات و پارلمان قطعاً از نظر تاریخی دستاوردهای مهمی در تلاش مردم کارگر برای گسترش حقوق مدنی خیش محسوب می شوند. بدیهی است که زندگی در یک نظام لیبرالی بورژوایی به مراتب از زندگی در یک رژیم پلیسی و استبدادی قابل تحمل‌تر است. اما این قالب‌ها نمی‌توانند ماهیت طبقاتی دولت معاصر را پنهان کنند.